فصل دوم ایردراپ بلوم شروع شد. بلوم تو این فصل رو درواسی رو گذاشته کنار، داره میگه باید پول بدی تا به توکن بدم. توی فصل دوم مکانیزم بازی تقریبا کاملا تغییر کرده. فصل اول مکانیزم بازی تپ تو ارن بود، یعنی به ازای علمان هایی که روی صفحه ظاهر میشد شما روی اونها کلیک میکردید و امتیاز میگرفتید، یا حالا تسکایی که بازی پیشنهاد میداد، مثلا عضو شدن در کانال یوتیوب بلوم، عضو شدن در کانال تلگرام فلان اپلیکیشن یا فلان شخص، سابسکرایب کردن در کانال اینستاگرام و فعالیت‌های از این قبیل. توی فصل دوم مکانیزم بازی تبدیل شده به ترید تو ارن، یعنی شما باید ترید انجام بدید، خرید و فروش انجام بدید، معامله انجام بدید و به ازای این معامله و این ترید بازی توکن در اختیار شما قرار میده، امتیاز به شما میده. این متاسفانه فصل دوم دیگه رایگان نیست و پولی شده. شما برای انجام ترید، برای تراکنش، برای ساخت و لانچ توکن اختصاصی، برای تمام اینا باید هزینه بکنید. حالا میخوام ببینیم که آیا ارزشش رو داره ما بلوم رو ادامه بدیم با این داستانی که پیش اومده و الزام به پرداخت هزینه. دو تا نکته مثبت اینجا هست. نکته اول این که امتیازاتی که شما توی سیزن اول داشتید همچنان سر جاشون هستن، یعنی امتیاز شما از دست نردید. تمام امتیازاتی که شما از روز اول جمع کردید همشون سر جاشون هست و همچنان هم به اون امتیازات دسترسی دارید. و نکته خوشحال کننده دوم هم این که مکانیزم تپ تو ارن همچنان توی فصل دوم هم جریان داره. یعنی توی فصل دوم هم ترید تو ارن هست، سیستم امتیازگیری و ترید کردن، و هم تپ تو ارن. یعنی شما تو فصل دوم به همون صورتی که از اول امتیاز میگرفتید همچنان هم میتونید امتیاز جمع بکنید. بنابراین به نظر من برای کسانی که نمیخوان هزینه بکنن و ناراحت هم شدن که ما این همه زمان گذاشتیم، وقت گذاشتیم، چرا بلوم اینجوری کرد و اذیت کرد، من پیشنهاد خودم اینه که، البته بازم دارم میگم این یک نظر پیشنهادیه، هیچ اجباری توش نیست. من نظر پیشنهادی خودم اینه که برای کسی که نمیخوان هزینه بکنن در حد خیلی کم، مثلا شما میخواد یه توکن بسازید، یه توکن بسازید با حداقل میزان ممکن که فقط بتونیم امتیازش رو به دست بیاریم. اگر میخواد خرید و فروش انجام میدید در حداقل میزان ممکن، در حد مثلا 1/10 تن، 0.2 تن، نهایتا دیگه مثلا نیم تن، فقط در حدی که ما تو شبکه تون و توی بلوم یه فعالیتی داشته باشیم، هم بلوم ما رو به عنوان یه کاربر فعال شناسایی بکنه و همین که امتیاز اون قسمت رو بتونیم به دست بیاریم. فقط در این حد. شاید بشه یه چیزی در حدود مثلا 20,000 تومان، 30,000 تومان، دیگه حالا نهایتا مثلا 50,000 تومان. شما یه فعالیت کوچیکی با یه مقدار خیلی اندکی انجام بدید و امتیاز اون قسمت رو به دست بیارید. وارد بازی بلوم بشیم. این صفحه اول بازی هست. یه سری المان‌هایی رو تغییر کرده، چیدمان قطعات تغییر کرده. این قسمت ببینید کاملا مشخصه دیگه، داره میگه که سیزن 2 is here، یعنی معرفی سیزن 2. سیزن 2 هست که حالا ببینیم چی داره میگه. به صورت انیمیشنی سیزن 2 رو معرفی کرده دیگه که قراره تو سیزن 2 چه اتفاقاتی بیفته. تو روی میمپد خرید و فروش میخوایم انجام بدیم، بعد اسنپ کردن رو توضیح میده، در موردش توکن اختصاصی لانچ کردن رو در موردش صحبت میکنه، مواردی که حالا الان در موردشون صحبت میکنه. قسمت اصلی داستان که خیلی مهمه و توی فصل دوم معرفی شده این گزینه است، این دو مورد، مین پوینت و بلوم پوینت. همونطور که گفتم بلوم پوینت اون امتیازاتی بود که شما توی فصل اول به دست می آوردید و همونطور که می بینید اون امتیازات الان هم در دسترس شما هست. این قسمت امتیازاتی که شما از اول در اختیار گرفتید همچنان هم هست. چیزی که جدید توی فصل دوم به بازی اضافه شده پارامتری به اسم مین پوینت.
یعنی شما به ازای فعالیت‌هایی که انجام میدید، تریدی انجام میدید، خرید و فروش انجام میدید، توکن اختصاصیتون رو لانچ میکنید و فعالیت‌های از این قبیل، بازی امتیازاتی به نام مین پوینت بهتون میده و با این امتیازاتی که به دست میارید، روزی که توکن های بلوم لانچ میشه، با اون امتیازاتی که شما دارید بازی بهتون توکن میده. روی این قسمت کلیک کنیم ببینیم که امتیازگیری توی مین پوینت به چه صورتی هست، چطور میتونیم مین پوینت به دست بیاریم. خود بلوم اینجا اینا رو به صورت رسمی داره به ما توضیح میده که چطور میتونیم امتیاز به دست بیاریم، مین پوینت به دست بیاریم. مورد اول این گزینه هست، میگه که اگر شما توکن شخصی خودتون رو توی مین پد لانچ بکنید 500 مین پوینت امتیاز میگیرید. مورد دوم میگه اگر این توکنی که شما توی مرحله اول در مین پد ساختین و لانچ کردین، این توکن وارد دکس بشه، یعنی وارد صرافی های غیر متمرکز بشه، شما 10,000 مین پوینت به دست میارید. که خب اولا یه چیزی رو بگم، این یه مقداری مشکله، اینکه شما توکنتون رو بسازید یه داستانه و اینکه این توکن شما اونقدر استقبال ازش بشه و حجم مالیش زیاد بشه که وارد دکس بشه، اونم یه داستان دیگه است. مورد سوم میگه ترید آن مین پد، میگه به ازای هر $10 تراکنش مالی که شما در داخل مین پد داشته باشید، بازی 50 مین پوینت در اختیارتون قرار میده. حالا این تراکنش مالی چی؟ هر نوع تراکنشی، خرید باشه، فروش باشه، مهم نیست. شما میتونید مثلا توکن خودتون رو روی مین پد لانچ بکنید و سایر کاربران از نقاط مختلف جهان روی توکن شما خرید و فروش داشته باشن. به ازای هر $10 خرید یا فروش 50 مین پوینت بازی بلوم در اختیار شما قرار میده. یا اینکه شما خودتون روی توکن سایر افراد خریدی انجام بدید، فروشی انجام بدید، به ازای هر $10 تراکنشی که شما توی مین پد داشته باشید، به هر شکل ممکن، حالا چه خرید باشه، چه فروش باشه، چه نگهداری توکن باشه، به ازای هر $10 تراکنش بازی 50 مین پوینت در اختیار شما قرار میده. این گزینه هست ترید کردن روی تریدینگ بات. تریدینگ بات اختصاصی بلوم برای معامله است، یعنی شما از فضای اپلیکیشن خارج میشید، توی تلگرام هست، وارد یه ربات اختصاصی بلوم میشید، اونجا هم میتونید معامله بکنید. یعنی علاوه بر مین پد شما میتونید از طریق تریدینگ بات بلوم هم معامله بکنید. در مورد تریدینگ بات نکته این که اینجا هم مشخص کرده، نوشته کامینگ سون. تریدینگ بات بلوم هنوز کامل به فعالسازی نرسیده، یعنی هنوز اکتیو نشده، فعلا تازه راه اندازی شده، یه سری از قابلیت ها رو داره به تدریج بلوم بهش اضافه میکنه و این قراره تبدیل بشه به یه ربات خیلی جامع و کاملی. ولی فعلا، یعنی امروز که این ویدیو رو داریم تولید میکنیم و در اختیار شما هستیم، این کامینگ سونه، یعنی این تریدینگ بات هنوز کامل فعال نشده. اینا یه سری مواردی بود که شما از این طریق میتونید امتیاز مین پوینت به دست بیارید. بقیه هم که سیستم امتیازگیری هم برای به دست آوردن همون بلوم پوینت هم که طبق روال سابقه. یه نکته مهم این که اون ایونت کریسمسی که بلوم گذاشته بود و یه سری آیتم های مخصوص کریسمس میومد و امتیازات نسبتا خوبی میداد، اون سیستم دیروز به پایان رسید و از امروز به بعد سیستم امتیازگیری برمیگرده به همون روال سابق. یعنی هر کدوم از المان یه امتیاز دارن و بمب هم که 100 امتیاز شما رو کاهش میده. مورد مهم بعدی این که ما الان هنوز نمیدونیم که این مین پوینت که توی فصل دوم اضافه شده، الان در موردش صحبت کردیم، درصد وزنیش چقدره. یعنی بلوم فعلا در این زمینه چه به صورت رسمی چه به صورت غیر رسمی هنوز هیچ موردی رو اشاره نکردن که ما بدونیم که روزی که توکن بلوم قرار لانچ بشه، مین پوینت چقدر اهمیت داره، بلوم پوینت چقدر اهمیت داره، کدومی که از اینا اهمیتشون بیشتره، کدوم کمتره. فعلا در این زمینه هیچ این
اطلاعی نداریم، چون بلوم هنوز هیچ اطلاعیه‌ای در اختیار ما نداده. فقط اینکه ما میدونیم مین پوینت توی فصل دوم اضافه شده و مکانیزم های تولید مین پوینت هم که الان در موردش صحبت کردیم و اون که باید ببینیم. حالا هر چی زمان میره جلوتر و ما به تاریخ عرضه بلوم نزدیکتر میشیم، مشخص میشه که مثلا درصد وزنی مین پوینت چقدره، درصد وزنی بلوم پوینت چقدره. بلوم قراره تبدیل بشه به یک صرافی غیر متمرکز، یک صرافی غیر متمرکز در شبکه تون روی بستر تلگرام. بنابراین تا قبل از اینکه عرضه انجام بشه، حالا زمانش هنوز مشخص نشده، بلوم یک سری امکانات و قابلیت‌ها رو در اختیار کاربرا قرار میده و از کاربرا میخواد که این قابلیت‌ها رو تست بکنن. چیزهایی مثلا مین پد، مثل تریدینگ بات، اینها رو عرضه میکنه، از کاربرا میخواد این قابلیت‌ها رو تست کنن. تقریبا حالت اجباری هم میشه گفت پیدا کرده، یعنی میگه شما باید تریدینگ بات انجام بدید، تراکنش داشته باشید و به ازای اون قبل از اینکه بلوم به صورت رسمی و به عنوان یک صرافی غیر متمرکز لانچ بشه و کار خودش رو شروع کنه، داره این قابلیت ها رو تست میکنه. اون تو قسمت بالای صفحه چی داریم؟ 3 تا مورد اینجا اهمیت داره. شما با زدن گزینه لانچ توکن مستقیما وارد صفحه اختصاصی تولید توکن خودتون میشید. یعنی ما توی قسمت مین پد میتونیم برای خودمون یک توکن شخصی سازی شده و یک توکن اختصاصی برای خودمون درست بکنیم. من این قسمت رو توی ویدیوهای قبلی در موردش کامل و مفصل توضیح دادم. تمام اینا رو من مرحله به مرحله گفتم که چجور توکن خودتون رو توی مین پد لانچ بکنید. اینجا خیلی سریع من از روش رد میشم. لینک ویدیو رو توی دسکریپشن گذاشتم. الان تو قسمت بالای صفحه هم میبینید ویدیو رو. اونجا من خیلی دقیق و مفصل در مورد ساخت و لانچ توکن اختصاصی صحبت کردم. الانم خیلی سریع از روش رد میشیم. این گزینه که میگه آیکون، یک عکس یا یک گیف با حجم 10 مگابایت اینجا باید قرار بدید. یه اسم مهم نیست، حالا هر اسمی که شما میخواید برای اکانتتون در نظر بگیرید رو میذارید. یک تیکر، یک اسم کوتاه بایستی برای توکنتون اختصاص بدید. یه دسکریپشن هم، یه چیزی که مثلا توصیفی در مورد اکانتتون، حد اکثر تا 240 کاراکتر. اینم چیز خیلی مهمی نیست. کانتینی رو میزنیم. صفحه بعد تمام اینها اپشنال هستن، یعنی شما نیازی به پر کردن این موارد ندارید. میتونید یه بنر برای توکنتون در نظر بگیرید. اگر کانال تلگرامی دارید، کانالی تو اینستاگرام دارید، یه وبسایت دارید، کانالی توی شبکه ایکس دارید، میتونید قرار بدید. یا اینکه اصلا میتونید توکن خودتون رو به عنوان NSFW تعیین بکنید. اینا همه اپشنالن، کاری باشون نداریم. و توی این قسمت میتونید سهم خودتون رو از اون توکنی که دارید لانچ میکنید قرار بدید. که حالا این اصلا مهم نیست، حالا بزنیم روی 0، بزنیم روی 1. هر چیزی که شما اینجا وارد میکنید، مثلا اگه من اینجا میزنم 1 تون، شما به ازای این 1 تون باید توی کیف پولتون و اون کیف پولی که به اکانت بلومتون متصل هست باید اونجا موجودی داشته باشید. بازی متصل میشه به کیف پول شما توی تون کیپر. مثلا اینجا ما زدیم 1 تون، 1 تون از کیف پول شما کسر میشه و توکن شما ساخته میشه. اینجا یه گزینه بای سبز رنگ ظاهر میشه، روی اون که کلیک بکنید اکانت شما ساخته میشه، اون توکن اختصاصی شما ساخته میشه و با این کار بازی توی این قسمت مین پوینت 500 مین پوینت در اختیار شما قرار میده. من باز تاکید میکنم من این رو به صورت خیلی کامل و مفصل تو ویدیوهای قبلی توضیح دادم که حتما به اون ویدیو مراجعه بکنید. یه گزینه دیگه داریم اینجا مین پد هست. مین پد هم باز توی ویدیوهای قبلی ما در موردش مفصل صحبت کردیم. همونطور که گفتم بلوم قراره تبدیل بشه به یک صرافی غیر متمرکز. کاربرای مختلف اینجا میان توکن های خودشون رو لانچ میکنن. شما هر کدوم از این توکن ها رو که دیدید میتونید
توکن رو خرید بکنید، فروش بکنید. من باز هم تاکید میکنم این قسمت فضا خیلی ریسکیه، خیلی خطرناکه. اگر تجربه ندارید من کاملا هشدار میدم این قسمت وارد نشید. به راحتی میتونید سرمایه خودتون رو از دست بدید. اگر هم میخواید برای به دست آوردن امتیازات اینجا فعالیت بکنید به صورت خیلی اندک. گفتم شما مثلا یه توکن رو میخواید خرید بکنید یا فروش بکنید با مقدار خیلی کم، مثلا میگم 1/10 تن، 1/100 تن، یه عدد خیلی کم که فقط شما یک تراکنش محدودی رو ثبت بکنید و امتیاز بلوم پوینت رو به دست برید. در همین حد. قسمت نیم توکن های جدیدی که کاربران دارن لانچ میکنن رو اینجا میبینیم. قسمت هات قسمت مهمیه. توکن هایی که ارزش مالی بالایی دارن، تراکنش زیادی داره روشون ثبت میشه، کاربران زیادی روی اون توکن هستن، اینجا میبینید. فرض کنید الان مثلا من این توکن رو اگر بزنم وارد صفحه اختصاصی این توکن بشم، ببینید الان مارکت کپ این توکن هست 3.3 میلیون دلار. و البته شما نمودار رو ببینید چه ریزشی داشته. شما ریزش نمودار رو دقت بکنید. اینه که میگم باید حواستون رو جمع کنید، توجه بکنید. شما نمودار رو میتونید بر حسب مارکت کپ بدید، بر حسب پرایس بدید. نمودارتون میتونه 1 دقیقه‌ای، 5 دقیقه یا 15 دقیقه‌ای باشه. تعداد هولدرها رو بازی بهتون میده. بعد حجم معاملات اون توکن رو بهتون میده و خلاصه هر نوع امتیازی که مورد نیازمون باشه برای خرید و فروش بازی در اختیار شما قرار میده. با زدن دکمه بای میتونیم اون توکن رو خریداری بکنیم، حالا هر چقدر که شما میخواید. مثلا من اگه بزنم روی دکمه بای اینجا یه مقداری به شما میده دیگه. حالا توکن تراکنش شبکه و کارمزد شبکه رو هم باید حساب بکنیم. اینجا فرضاً من میزنم 1/10 تن. به ازای 1/10 تن متصل میشه به کیف پولتون، از کیف پولتون کاسته میشه و شما اون رمز ارز رو خریداری کردید. به همین نسبتی که شما خریداری انجام میدید میتونید فروش هم بزنید روی دکمه سل. همون مقدار توکنی که خریداری کردید همون مقدار رو، حالا یا کلش رو یا یه بخشش رو میتونید بفروشید. چیز خاصی نداره. یکی هم قسمت تریدینگ بات. تریدینگ بات همونطور که گفتم شما کلا از بلوم خارج میشید، وارد تلگرام میشید. اینجا تریدینگ باته. این قسمت بالا رو دقت بکنید. بلوم تریدینگ بات یعنی بات اختصاصی بلوم که البته روی تلگرام هست برای خرید و فروش. همونطور که گفتم این تریدینگ بات هنوز کاملا فعال نشده، غیر فعاله و خیلی از امکاناتش هنوز در دسترس نیست. میتونید خرید و فروش بکنید، میتونید معامله انجام بدید، ولی هنوز کاملا فعال سازی نشده و به خیلی از امکانات و گزینه‌ها ما هنوز دسترسی نداریم. مکانیزم راحتیه. شما روی گزینه بای سل که کلیک بکنید اینجا هم روی دکمه توکن لیست توکن ها رو در اختیارتون قرار میده. انواع و اقسام توکن ها رو ما اینجا داریم دیگه. نیو توکن هست، هات توکن هست، بلوم توکن هست. روی هر کدوم از اینا بزنید. مثلا تون توکن هست. روی هر کدوم از اینا که ما کلیک بکنیم شما به لیست توکن ها در اختیار شما قرار میگیره. روی هر کدوم از اینا ما میتونیم تراکنش انجام بدیم. مثلا این گزینه اول ما روش کلیک میکنیم، وارد صفحه اختصاصی اون توکن میشیم که روی اون صفحه اختصاصی شما میتونید خرید بکنید، میتونید فروش انجام بدید. که من باز تاکید میکنم این امکانات بلوم تریدینگ بات هنوز به صورت کامل فعال سازی نشده. زمانی که این کامل شد، فعال شد و به صورت رسمی به بلوم اضافه شد و بلوم در موردش صحبت کرد، یه ویدیو من ضبط میکنم و به صورت کامل و دقیق در مورد این با هم دیگه صحبت میکنه. حالا ببینیم که در مورد نقشه راه و اینکه چه زمانی قراره توکن بلوم لانچ بشه، بلوم چه صحبتی کرده. ببینید این سایت رسمی بلوم هست و اشاره کرده دیگه سیزن 2 is here. یک سری صحبت کرده در مورد سیزن 2، اینکه مثلا تو سیزن 1 چه اتفاقاتی افتاد. الان ما وارد سیزن 2 شدیم. اون مواردی که توی بازی در موردشون صحبت کردیم اینجا هم باز در موردشون صحبت کرده.
مثلا لانچ کردن توکن توی میمپد 500 امتیاز داره. اگر توکن شما وارد دکس بشه 10,000 مین پوینت داره. هر $10 تراکنش 50 مین پوینت داره. هر $10 تراکنش روی تریدینگ بات که گفتیم هنوز کاملا فعال سازی نشده 750 مین پوینت داره و امتیازاتی از این قبیل. این گزینه برامون مهم بود که میخواستم در موردش صحبت بکنم. رودمپ آپدیت، یعنی بلوم خودش رودمپش رو توی فصل دوم مشخص کرده. یعنی الان ما میدونیم که تا زمانی که TGE و لیستینگ و رویداد توزیع توکن میخواد برگزار بشه چه مراحلی رو در پیش داریم، چه اتفاقاتی قراره بیفته. حالا اینا رو ما با هم بررسی میکنیم. من اینا رو دونه دونه در موردشون صحبت میکنم. مورد اول میگه مین پوینت سیستم. مین پوینت سیستم این همون معرفی مین پوینت که الان توی بازیمون مفصل در موردش صحبت کردیم. این گزینه مین پوینت سیستم یعنی همون معرفی مین پوینت. مورد دوم میگه که مین پد and trading bot go multi chain، یعنی در واقع صحبت از اینجا بلوم صحبت از مالتی چین میکنه که احتمالا قرار هست که مینپد و تریدینگ بات یک سیستم مالتی چینی رو با هم تشکیل بدن، یعنی هر دوتاشون تبدیل بشن به یک مالتی چین. این که حالا این به چه صورتی هست منتظریم تا بازی اطلاعات بیشتری در اختیار ما قرار بده. مورد بعدی صحبت از لایو استریمینگ کرده که برای اینکه شما میتونید به صورت لایو ترید خودتون رو انجام بدید و لایو استریم داشته باشید. مورد بعدی ریفرال پروگرام هست. این به نظر من جالبه، یعنی شما در داخل میمپد میتونید سیستم رفرال گیری داشته باشید. هنوز مکانیزمش مشخص نیست ولی احتمالاً به این معنی است که مثلا شما میتونید دوستان خودتون یا افراد دیگر رو ریفر بگیرید. هر تعداد فعالیت و تراکنشی که دوستان شما انجام بدن حالا یه کمیسیونی یه درصدی از اون تراکنش به شما تعلق میگیره. حالا فعلا مشخص نیست چند درصد یا مکانیزمش به چه صورتی هست. مورد بعد صحبت از AI ایجنت میکنه. ورود هوش مصنوعی به میمپد هست که باید ببینیم این به چه صورتیه و چجور میتونیم از AI استفاده کنیم. بلوم چطور میخواد AI رو وارد صرافی خودش بکنه. مورد بعدی تریدینگ بات آپدیت، اضافه کردن یه سری آپدیت های جدید به تریدینگ بات، مثل اسنایپ کردن، مثل لیمیت گذاری کردن، مثل کپی کردن دستورات، دستور خرید، دستور فروش. که همونطور که گفتم تریدینگ بات بلوم هنوز تو مرحله مقدماتی کامل فعال نشده. اینجور که خود بلوم داره میگه قرار امتیازات خیلی زیادی بهش اضافه بشه. مورد بعدی صحبت از پرک هست. امتیازات لول و پرک هست که باز باید ببینیم که بلوم دقیقا منظورش چیه. مورد بعدی هم که صحبت از امتیازگیری و ورود و خروج به داخل کریپتو میکنه. مورد بعدی هم اشاره میکنه به معاملات 24 ساعت شبانه روز و 7 روز هفته و چیزی که مهمه این مورد آخر هست. TGE Token Generation Event به عنوان آخرین مورد توی این رودمپی که بلوم منتشر کرده، آخرین مورد اشاره میکنه به TGE و فقط ذکر شده که coming quarter 1، یعنی در 3 ماهه اول 2025 شما منتظر TGE باشید. اینکه حالا این 3 ماهه اول چه زمانی هست واقعا مشخص نیست. 3 ماهه اول یعنی از امروز حسابه تا 31 دسامبر، یعنی 10 فروردین خودمون. یعنی توی این بازی 3 ماهه ما باید منتظر رویداد TGE و لیستینگ و احتمالاً به پایان رسیدن بلوم باشیم. اینکه حالا بعد از اون هم باز بلوم ادامه پیدا بکنه یا نه باید ببینیم که چه اتفاقاتی خواهد افتاد. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودید، توجه کردید. اگر ویدیو براتون مفید بوده لایک بزنید. لایک زدن شما به ما انرژی میده. کانال رو سابسکرایب بکنید. زنگوله کناری رو هم بزنید. توی کامنت ها شرکت بکنید. نظرات خودتون رو مطرح بکنید.
من تمام کامنت ها رو میخونم. اگر موردی بوده که من تو این ویدیو توضیح ندادم خوشحال میشم که شما بفرمایید، حتما اصلاح میشه، در موردش توضیح میدم. اگر سوالی دارید بپرسید، حتما به سوالات شما جواب میدم. خیلی ممنون که ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. شب و روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.